هیچ کس و آزاده بعد از 15 سال زندگی از هم جدا شدن. استوری عجیب فدایی، رابطه‌ای که به خاطر مجاهدین خلق از هم پاشید یا به خاطر رپ. آقا سروش که دیس به این مادر بده جان خودت کریرش رو تموم کن، ولی این تمام ماجرا نیست. سلام رفقا، به کانال خودتون حواشی پلاس خوش اومدین. قبل از اینکه شروع کنیم یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا همیشه نفر اول از اخبار و حواشی با خبر بشید. بریم سراغ ویدیوی امروز. لیتس گو. هیچکس بالاخره از همسرش آزاده جدا شد. این خبر در حالیه که هیچکس از ملتفت هم جدا شده و حتی انگ عضو مجاهدین خلق بودن هم بهش میزدن. البته که دلیل این حرفا که سروش عضو مجاهدین خلقه به این دلیل بود که گفته شده پدر و مادر آزاده زن هیچکس عضو مجاهدین خلق هستند و سروش هم به واسطه همسرش به این گروه پیوسته و یا ارتباط مستقیم داره. این اتهامات حتی با افشاگری‌های اشکان فدایی هم همراه بوده که در آخر به ترک یادگاری منجر شد، ولی جوابی از سمت هیچکس دریافت نکرد. اما حالا آزاده و سروش با چند تا استوری پایان رابطه خودشون رو اعلام کردن که با واکنش خیلی عجیب فدایی و چند رپر دیگه هم همراه بود. آزاده طی استوری اعلام کرد که حتی گفتنش هم دردناکه، ولی من و سروش از همدیگه جدا شدیم. بعد از 15 سال آشنایی با سروش و 12 سال ازدواج، سروش همیشه جزوی از بهترین قسمت‌های زندگی من میمونه. ما همچنان با هم دوست هستیم و همیشه دوست خواهیم ماند و من براش بهترینا رو آرزو میکنم و بابت روزای قشنگی که کنار هم دیگه بودیم ممنونم ازش. خیلی چیزا به من یاد داد و یکی از بهترین و مهربونترین و دلسوزترین آدمایی هست که توی زندگیم دیدم و لایق بهترین هاست. هیچ کس هم با این استوری اعلام کرد من و آزاده از همدیگه جدا شدیم. ازش چیزای زیادی یاد گرفتم و لحظات خیلی خوبی رو باهاش گذروندم. همیشه به عنوان یه دوست خوب میدونمش که دغدغه‌های دیگران حتی از خودش هم براش مهمتره. از آشنایی باهاش خوشحالم و باعث افتخاره. به عنوان یه دوست براش آرزوی بهترینا رو دارم. ولی در ادامه این جدایی اشکان فدایی با گذاشتن این استوری هیچکس رو مسخره میکنه که با واکنش یکی از فنای هیچکس هم همراه بوده. آقا سروش یه دیس به این مادر بده جان خودت کریرش رو تموم کن و هیچکس هم در جواب میگه که لطفاً تایملاین رو با 3 سری فرقه‌ای بیشرف کثیف نکن عزیز. حتی جی جی هم با این استوری تیکه رو به هیچکس انداخت و امین منیجر سهراب ام جی هم گفت انشالله آزادی بهرام. حالا نظر شما چیه؟ به نظرتون دلیل پایان این رابطه چی بوده؟ لایک ویدیو یادتون نره رفقا و تا یه ویدیوی دیگه خدا نگهدار.